منتور داشتن در پروسه آموزش تحلیل تکنیکال چقدر میتونه موثر باشه؟ درود دوستان و یاران همیشگی ارتش RTM، یاشار هستم و شما چنل RTM یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امروز میخوایم در مورد منتور شدن و پشتیبانی داشتن در حین آموزش تحلیل تکنیکال صحبت بکنیم. 100% از میون شما دوستان عزیزی که دارید این ویدیو رو میبینید 100% افرادی هستن که دوره‌های پولی یا حالا رایگان تحلیل تکنیکالی رو پشت سر گذاشتید یا قصد دارید بخرید یا اینکه در حین دوره هستید، یعنی در پروسه آموزش هستید. هم الان تو این ویدیو میخوایم در مورد اینکه تأثیر منتور شدن توی پروسه آموزش تحلیل تکنیکال چقدر تأثیر داره، آیا اصلا باید باشه نباشه و چه فوایدی داره، و اینکه میخوایم از تجربیات دوستانی که تو دوره‌های مختلف شرکت کردن استفاده بکنیم و اینکه تجربیاتتون رو خیلی دوست دارم که توی کامنت ها برای من شیر کنید. خب دوستان ببینید، خیلی از شماها هست که ویدیوهای آموزشی خیلی زیادی رو داخل یوتیوب نگاه کردید، حالا پرایس اکشن RTM، ICT یا هر چیز دیگه، حالا به صورت یوتیوب آنلاین یا آفلاین. اوکی، خیلیاتون مطمئنم به نتیجه نرسیدید، هنوز داخل چارت سردرگم هستید، هنوز اون مطالبی که تازه داخل ویدیو دیدید هنوز مطمئن نیستید که به صورت کامل یاد گرفته باشید یا نه، و یا اینکه فکر میکنید واقعا با یاد گرفتن تحلیل تکنیکال میتونید تبدیل به یک تریدر موفق باشید. دوستان وقتی ما یک دوره آموزشی رو به صورت ویدیو نگاه میکنیم بدون منتور، عینو اینه که یک دانش آموزی باشه، یک کتاب گذاشته باشن جلوش بگن که شما برو مثلا کلاس اول رو پشت سر بذار یا کلاس دوم رو پشت سر بذار یا اصلا مقاطع بالاتری رو فقط با یک کتاب پشت سر بذار یا 4 تا ویدیو به شما بدن، شما بگین با همین ویدیوها کلاس رو پشت سر بذار. آیا همچین چیزی امکان پذیره؟ نمیگم امکان پذیر نیست، ولی 100% با کیفیت بسیار پایین انجام خواهد شد و اکثر موقع همچین چیزی امکان پذیر نیست. شما در مسیر دوره آموزشی، حالا اگر روش آموزش که 100% تاثیر خواهد داشت، حالا اصلا کاری به کار اون نداریم، فکر کنید اصلا روش تدریس درست، اوکی، اصلا اون شخصی هم که داره به شما آموزش میده، هر کسی هم میخواد باشه، فکر کنید خدای ترید، اصلا خدای آموزش و اینجور داستانا. اوکی، وقتی شما ویدیوی آموزشی دارید میبینید 100% خب بدون تمرین کردن که نمیتونید به جایی برسید. 100% خب همیشه هم گفتم تمرین تمرین تمرین، بدون تمرین شما هیچ وقت به نتیجه نخواهید رسید. 100% موقعی که دارید تمرین میکنید چالش های زیادی برای شما به وجود میاد، محدودهایی که معرفی میشه، قوانینی که معرفی میشه، چون همیشه آن چیزی که در ویدیو توضیح داده میشه، همیشه آن چیزی که در شماتیک ها توضیح داده میشه دقیقا مثل اون تو چارت دیده نمیشه. و همیشه هم گفتم چارت بهترین استاد، بهترین منبع آموزشی است، یعنی خود چارت به شما یاد خواهد داد. اما باید یه جوری این چالش ها حل بشه. وقتی که مثلا بر فرض مثال توی RTM میگن اینر این حالتهای مختلفش اینه، حالا 4 تا مثالم تو ویدیو میبینی، 100% محدودهایی رو که شما میبینی یه مقدار متفاوت و یه مقدار سردرگم کننده است. 100% شما باید یک منتوری در کنار این مسیر آموزشی وجود داشته باشه. دوستان اگر میخواید واقعا تبدیل به تریدر حرفه‌ای بشید، بدون منتورینگ من به شما قول 100% میدم امکان پذیر نیست. یعنی هر کسی این کاری کرده 100% این زیر تو کامنت ها برای من بنویسه که من یه جایزه خوب بهش بدم، دمش هم گرم. نمیگم امکان پذیر نیست، ولی واقعا منتور نداشتن تو دوره آموزشی بسیار سخت خواهد بود و نقش خیلی مفیدی که میتونه منتور به شما داشته باشه اینه که تمام چالش‌هایی که رو چارت برای شما به وجود میاد برای شما حل خواهد شد و مطمئن میشید که حداقل این چیزی که یاد گرفتید درست هستش یا نه. و بدون منتور واقعا مسیر بسیار سخت خواهد بود و
یه جورایی منتور مثل جی پی اسیه که شما توی یه مسیر رو میخواید برید، به شما کمک میکنه از کدوم مسیر برید، کدوم مسیر غلطه، کدوم مسیر اشتباهه و خیلی میتونه مفید باشه برای شما. بنابراین یه مثال خیلی ملموس هم زدم که بدونید که واقعا بدون منتور یاد گرفتن مسیر آموزشی بسیار سخت خواهد بود. هرچند که اینکه بگیم اصلا امکان پذیر نیست هم غلطه و میتونه امکان پذیر باشه، با توجه به که خب تجربه و نوع ویدیویی که دارید نگاه میکنید میتونه خیلی تاثیر باشه. ممکنه اون ویدیو انقدر قشنگ توضیح داده باشه که اصلا نیاز به منتور هم نداشته باشید، ولی خب بدون شک شما بدون منتورینگ مسیری بسیار سختی خواهد داشت. چرا که چالش هایی که برای شما به وجود میاد مجبورید خودتون انقدر چارت و بالا پایین بکنید، انقدر سعی و خطا بکنید که تا نقطه درست رو در بیارید. کاری که من همیشه کردم تو این 12-13 سال. یعنی من تو این 12-13 سالی که دارم آموزش میبینم و ترید میکنم و نهایتا خب دارم به لایف ترید نتیجه این 12 سال رو به شما نشون میدم، من منتور نداشتم. اوکی؟ اما کاری بسیار سخته که شما بتونید با صحیح و خطا کردن محدوده ها که این محدوده رو که در آوردید آیا درست است یا نه، باید بشینی انقدر بک تست و فوروارد تست بگیری تا ببینی اون محدوده درست هست یا نه. بنابراین منتور میتونه یکی اینکه دوره آموزشی شما رو بسیار کوتاه بکنه و اینکه شما با اطمینان بیشتری در واقع آموزش ببینید. و اگر بخواید بدون منتور آموزش ببینید واقعا یک مسیر پرپیچ خمه که انتهایش اصلا مشخص نیست، معلومم نیست شما با صحیح و خطا و بک تست و فوروارد تست به نقاط درست برسید یا نه. یک منتور مجربی که واقعا تسلط داشته باشه و محدودها رو آنچنان که باید بشناسه. اوکی، خب حالا این که گفتم خب توی کاور حتما دیدید حد اکثر زمانی که شما منتور شدید تو دوره ها چقدر واقعا. یه دو تا چارت ها بکنید و به صورت کاملا صادقانه داخل کامنت برای من بنویسید تو دوره های پولی، غیر پولی، رایگان، حد اکثر زمانی که منتور شدید چقدر بوده، حد اکثر تعدادی که یعنی تعداد باری که در هفته منتور اومده به شما سر زده جواب سوالات شما رو داده، یعنی در هفته چند بار به منتور دسترسی داشتید، کلاً دوره منتورینگ شما چقدر طول کشیده. اینو برای من لطفاً تو کامنت را بنویسید و میخوام ببینم که واقعاً چقدر. من که جوابشو میدونم ولی میخوام از تجربیات شما هم استفاده بکنم و دوستان دیگه ای که این ویدیو رو دارن میبینن یه کمک بهشون بکنیم که اگه قرار برن یه دوره رو بخرن بدونن که از الان با چی در واقع مواجه هستن. میخوام بهترین دوره‌ای که شرکت کردن این کامنتاشون رو این زیر بذارید و میزان در هفته چند بار به منتور دسترسی داشتید و کلا چند ماه منتور شدید. اوکی، این از این. و آیا شما دسترسی مستقیم به استاد داشتید؟ آیا میتونستید مستقیم باش درد دل بکنید؟ آیا میتونستید از نظر روانشناسی حتی باش صحبت بکنید، مشکلاتشون رو بگید، از هر دری صحبت کنید باش و بتونه به شما کمک بکنه؟ در این مورد رو حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. اینا رو میگم که بهتون این نکته رو گوشزد بکنم. 13 ماهه، شاید این 13 که نه دیگه الان وارد 14 ماه شدیم. 14 ماه دوره منتورشیپ کاملا رایگان پرایس اکشن پیشرفته RTM به روش تدریس FSCM که یکی از نوین ترین روش های تدریس دنیای آموزش هستش که توسط خودم هم در واقع ابداع شده. شبیه سازی روش تدریس دانشگاه کانادا هستش. نتایجش هم تو این 1 سال میتونید برید ببینید که دانشجوها چقدر دیدشون به چارت عوض شده، چقدر مسیر آموزشی براشون لذت بخش شده، چقدر نتایج خیلی خوبی گرفتن و پراپ پاس کردن، سوداشون رو گذاشتیم. همش داخل هم تو تلگرام میتونید ببینید، هم توی اینستاگرام اون هایلایت ترید دانشجویان اگه برید ببینید کاملا متوجه است. اصلا اون قسمت رضایت دانشجویان میتونید ببینید، نظرات دانشجویان در مورد روش FSCM هست. حتی ما ویدیویی ساختیم در مورد روش FSCM توضیح دادیم، حتی نظر هوش مصنوعی چت جی پی تی رو در مورد روش FSCM پرسیدیم. دوستان
خیلی از دوستان روششون رو، یعنی اونایی که تو این دوره 12-13 ماهی که با ما دارن هستن و دارن با هم دیگه مثل یه خانواده، مثل خواهر و برادر داریم تمرین میکنیم، نظراتشون رو در مورد FSCM گفتن، در مورد این دوره‌ای که داره برگزار میشه نظرشون رو گفتن، نتایجی گرفتن نظرشون رو گفتن. حتما اون ویدیو رو ببینید، کامنتاشون رو بخونید حتما، یا اینکه نه اصلا برید داخل اینستاگرام هایلایت رضایت دانشجویان و همچنین هایلایت ترید دانشجویان و همچنین هایلایت لایف تریدهای خودم کامل ببینید، وین ریت به چه صورت، آر به آرایی که میگیرن به چه صورت، شاید یکم اصلا نظرتون عوض بشه در مورد روش FSCM یا اصلا نظرتون در مورد لایف ترید عوض بشه. دوستان داشتم اینو میگفتم که ما 13 ماه داریم دانشجویان کاملا رایگان دوره پرایس اکشن پیشرفته RTM رو منتور میکنیم. شاید نمیگم لنگش وجود نداشته باشه، شاید پولکیش وجود داشته باشه، اما رایگانش که 14 ماه منتور رایگان، به جرئت میتونم بگم 24 ساعته با 100 ادمین مجربی که توسط خودم آموزش دیدن و بیش از 600 دانشجو دارن آموزش میبینن. هرچند که ما با ادمینامون گفتیم در هفته حداقل 2 بار بررسی بکنید تمریناتشون رو، ولی خب بستگی داره که منتور ما چقدر وقت داشته باشه. با توجه به منتورها با شرایط زندگی مختلف وجود دارن، ولی تا اونجایی که من میدونم منتورها حداقل روزی یا هر 2 روز یه بار تمرینات موضوع بررسی قرار میدن، یعنی نمیذارن جوابی سوالی در این دوره بی پاسخ بمونه. در کنار همه اینها ما وبینارهای آنلاین برگزار میکنیم. اگر 1% شخص دانشجو در ژورنال خودش توسط منتور مورد نظر به جواب سوالش نرسیده باشه، توی وبینارها به جواب سوالش خواهد رسید. من فقط میخوام ببینیم که آیا شما اصلا لنگه همچی دوره ای رو تا حالا دیدید؟ اصلا میخوام از تجربیاتتون استفاده بکنم. اگر انتقادی، پیشنهادی، اونایی که در دوره هستن اونا بازم این زیر بنویسن که دوستان دیگه ببینن حتما. میخوام بگم که چقدر، چون این دوره‌ای که الان ما داریم برگزار میکنیم فقط دوستانی میتونن از نظر کیفی و کمی مقایسش بکنن که قبلا دوره پولی یا رایگانی رو شرکت کرده باشن. من به شما اطمینان کامل میدم لنگه این آموزش وجود نداره. لنگه این دوره آموزشی که در واقع یک دوره استعدادیابی هستش، یک روش آموزش استعداد هستش که بتونیم نهایتاً خب در کنار اینکه به مردم کمک میکنیم یک گروه ترید حرفه‌ای رو داشته باشیم. واقعا من یک ویدیویی ساختم تفاوت یک تریدر و یک شخصی که پکیج میفروشه رو با هم دیگه توضیح دادم و راز دوره فروشا رو برملا کردم. حتما اون ویدیو رو ببینید. شمایی که در مسیری هستی که میخوای دوره بخری یا استاد مد نظری، من اسم اصلا نمیارم، هر کسی برای خودش در واقع احترام همه سر جاشه، نه کسی رو نفی میکنم نه کسی رو در واقع تایید میکنم. من فقط میخوام شما یه سری به دوره آموزشی ما بزنید، از دانشجویان بپرسید، از تک تک دانشجویان میتونید بپرسید، از نتایجی که میگیرن، از رضایتی که وجود داره، از لایف تریدایی که دارم انجام میدم. دوستان من فقط این ویدیو رو ساختم بهتون بگم که مراقب پکیج های زرد و دوره هایی که برای شما در واقع قرار بخرید باشید. دوستان توی این دوره ها هیچ خبر نیست، هیچ خبری نیست، مطمئن باشید به جایی نخواهید رسید. من توی ویدیوی بعدی به شما 100% برملا خواهم کرد که پکیج فروشا به چه روشی شما رو جذب میکنن، به چه طریقی دارن شما رو جذب میکنن و اینکه چه تفاوتی بین یک تریدر واقعی و یک شخصی که داره آموزش میده فقط و پکیج میفروشه وجود داره. امیدوارم که موفق باشید. کامنتاتون رو حتما این زیر بنویسید ببینیم آیا ما رکورد 14 ماه رو دوره وجود داره که شکسته باشه به صورت رایگان یا نه، اونم چی به صورت
هم این در واقع منتوره فقط توی ژورنال نیست، به صورت وبینار هست، به صورت حتی توی پیوی شخصی خودم، حتی یه نفر پیدا اگر هست این زیر بنویسه که بیاد توی پیوی من سوال کرده باشه و بی جواب مونده باشه و ارتباط مستقیم با شخص بنده. اینا از امتیازاتی که تو دوره من وجود داره. میخوام ببینم آیا در دوره دیگه هم همچین چیزی وجود داره یا نه. امیدوارم که موفق باشید. منتظر کامنتاتون هستم و دوستانی هم که واقعا دوست دارن این مسیر آموزشی رو به صورت کاملا رایگان، مسیر آموزشی که استعدادیابی هستش، ما به کمک خود دوستان داریم استعداد آموزش میدیم، استعداد پرورش میدیم به هدف ساختن یک خانواده و یک گروه تریدر بسیار حرفه‌ای که بتونیم نهایتاً به یک نتایج بسیار خوبی بگیریم برسیم که هرچند تا الان واقعا 30 تا استعداد بسیار خوب ما پرورش دادیم که توی اتاق تریدمون دارن فعالیت میکنن و امیدوارم که هر روز این خانوادهمون بزرگتر بشه. بنابراین منتظر کامنتاتون هم هستم. اگرم دوست دارید واقعا نتایج کار ما رو ببینید، آرتیم یاش تریدر چنل منه، آرتیم یاش تریدر 1 میشه پیوی من در تلگرام، اونجا پی ام بدید، من کاملا مسیر آموزشی رو برای شما توضیح خواهم داد و بدون حتی کوچکترین هزینه‌ای میتونید مسیر آموزشی رو پشت سر بذارید و لطفاً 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 دنبال خرید پکیج نباشید.